سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره با همدیگه نحوه رنگ کردن بشقاب مینوکاری رو یاد بگیریم. پس بریم سراغ اجرای کارمون. حتما رنگاتون رو هر چند دقیقه یک بار که میخواید استفاده کنید قشنگ هم بزنید، چون لعاب ها قابلیت ته‌نشین شدن داره. به خاطر همین حتما باید هر چند دقیقه یک بار پمپتون رو هم بزنید. بچه‌ها تقریبا باید ضخامت رنگ هایی رو که میذارید تقریبا 2 میلیمتر بشه، برای اینکه رنگ بدنمون خودش رو نشون نده، چون ما با لعاب های ترانس اینا رو ساختیم دیگه. برای اینکه رنگ بدنمون نشون نده ضخامتش رو باید زیاد بذاریم، ولی برای اینکه بتونید راحت کار کنید اول سعی کنید که یه لایه رنگاتون رو بذارید، بعد دوباره یه لایه دیگه روی اون اعمال کنید. یعنی هی چند بار این پروسه رو تکرار کنید تا به اون ضخامت مورد نظرتون برسید. اگه هم جایی روی سیاه قلمتون رنگ رفت اصلا نگران نباشید، چون در آخر ما اون رو سوزنگیری میکنیم و دیگه مشکلی نمیمونه. بچه ها حتما هی واسطید برای اینکه ضخامت 2 میلیمتر رو بهمون بده، صبر کنید یکم پلش رو بگیره، بعد دوباره لایه بعدی رو روش بکشید تا به ضخامت مورد نظرمون برسیم. حتما توی هر گلو که تموم میکنید وقتی یه جاش خشک میشه سوزنگیری کنید که دیگه ته کار موندنی دستاتون روی گلای دیگه نره. پس حتما همزمان هر گلو که انجام میدید یکم که خودش رو گرفت شروع کنید به سوزنگیری کردن. جاهایی که روی سیاه قلم رفته به آرومی روی سیاه قلم بکشید تا طرحتون معلوم بشه، بعد دوباره اونجا رو لعاب بزنید اگه احتیاج داشت. سوزنگیری رو خیلی آروم انجام بدید تا یهویی لعابمون رو نکنید. میبینید بعضی جاها که من عجله میکنم خود لعابمون کنده میشه که دوباره باید بهش لعاب بزنم. پس هیچ عجله نکنید. این کار هم رنگ زدنش هم سوزنگیریش کاملا به صبوری احتیاج داره. میبینید کارمون تموم شد این گلش. البته این سفید و چند بار دیگه من باید تکرار کنم. بقیه این گل هایی که هستم همشون رو من رنگ میکنم، اینم تکمیل میکنم. دوباره با رنگ کردن زمینه میام پیشتون. خب دوستان، همونطور که میبینید من همه قسمت هایی که گل کار شده رو رنگشون رو زدم. الان میخوام قسمت زمینه تا این حاشیه دور رو رنگ زمینه بزنم. پس توی رنگ کردن حواستون باشه که حتما از مرکز ظرف شروع کنید به رنگ کردن، چون دستتون به هیچ عنوان نباید روی این رنگ ها بعد خوش شدن بره، چون خرابشون میکنه. به خاطر همین از مرکز همیشه شروع کنید رنگ کردنتون رو. بعد هر گلو که تموم میکنید حتما بعدش سوزنگیریشو کنید و به راحتی با سوزن خراش بدید که اون رنگ هایی که رفته روی سیاه قلم برداشته بشه. خیلی محکمم نکشید که سیاه قلمتون برداشته نشه. و یه نکته دیگه این که در حین کار کردن ممکنه سوزن پمپاتون گیر کنه. به 2 تا روش میتونید بازش کنید، یا داخل آب فشارش بدید یا بکشید، باعث میشه که باز بشه. راه بعدی اینه که از این سوزن های باز کننده استفاده کنید که همون لوازم هنری دارن. به این صورته که 2 تا سوزن نازک و کلوفتره که ما این سوزن خیلی نازکش استفاده میکنیم و این رو
داخل سوزنمون قرار میدیم و به این صورت حرکتش میدیم و به راحتی سوزنمون باز میشه. خب حالا بریم سراغ رنگ کردن زمینه. اینو برای رنگ کردن دقت کنید که فشار دستتون ترجیحاً توی همه قسمت‌ها یکی باشه. در واقع ما رنگمون رو با کمی فشار دستمون خارج میکنیم از پمپ، بعد به کمک سوزنی که نوکشه هدایت میکنیم رنگمون رو که داخل این فضاهایی که براش تعریف کردیم حرکت کنه. حتما حواستون باشه که ضخامت این رنگ هایی که داریم میزنیم حدود 2 میلیمتر باشه. در غیر این صورت رنگ زمینتون خودش رو نشون میده. من دور اول رو میزنم، بعد میرم واسه دور دوم. هر جایی هم که رنگ دیدید روی سیاه قلم باز رفته نگران نباشید. در آخر تراشش میدیم حتما با سوزن. به همین صورت که میبینید من اینو ادامه میدم تا رنگ زمینه رو تکمیل کنم. بعد حتما یه 2 دور یا 3 دور دیگه روی این رنگ زمینه تکرار میکنم تا به ضخامتی که مد نظرمه، تقریبا ضخامت 2 میلیمتر برسه و نهایتا وقتی بشقاب تموم شد تقریبا رو به تکمیل بود برمیگردم پیشتون. خب دوستان من الان همونطور که میبینید به آخرای کار نزدیک شدم، به خاطر همین گفتم که با هم دیگه ادامهش بدیم. خب دوستان این قسمت حاشیه رو من یک بار دیگه روی این سفیدهاشون رو دوباره تکرار میکنم. حتما حواستون باشه که موقعی که میخواید تکرار کنید لعاب پایینی رو از بین نبرید، فقط به این بالایی مشخص کنید و مسیر رو با سوزن بهش بگید. همین لعاب پایینی رو خراش ندید. به همین صورت بقیه قسمتش هم یک دور دیگه اجرا میکنم تا به ضخامت مورد نظرمون برسه. بعد سوزنگیری حاشیه رو انجام میدم. بعد اینکه سوزنگیریش هم انجام شد بازم چک میکنم که قسمت‌های دیگه یهویی از زیر دستمون در نرفته باشه، اونا رو هم چک میکنیم. اگه لازم بود باز سوزنگیری میکنیم. فقط حواستون باشه که به هیچ عنوان دستتون روی لعاباتون نخوره، بخاطر اینکه رنگش خراب میشه. بعد به این ظرفمون اجازه میدیم 24 ساعت استراحت کنه تا کامل خشک بشه. خب دوستان حتما حواستون باشه که در انتهای کار بعد اینکه دیگه با پمپ رنگ ها کاری نداشتید حتما این سرسوزن ها رو بشورید که سوزناش دچار گرفتگی نشه. به این صورت که این سرسوزن ها رو یه دونه سرنگ بردارید، سرسوزن ها رو بزنید سر سرنگ، بعد داخل آب به این حالت، چون حلال رنگ‌های میناکاری و لعابامون حلالش کلاً آبه، به راحتی میتونید با این شیوه سرسوزناتون رو شستشو بدید و بعد در بیارید و رو سر پمپاتون بذارید. و حتما کلگی سرسوزناتون رو بذارید و چون داخل پمپا ما از چسب CNC استفاده کردیم، اگر طولانی مدت باهاش کار ندارید حتما اون رو توی یخچال نگهداری کنید، به خاطر اینکه چسب CNC که داخل رنگ ریختیم باعث فاسد شدنش میشه. خب دوستان الان 24 ساعت زمان گذشته. بشقاب میناکاری من همونطور که میبینید رنگاش کاملا خشک شده. حالا نوبت این رسیده که ما پشت بشقابمون رو ترانس بزنیم. برای درست کردن ترانس پشت مینا، چون بدنم بدن قرمز رنگه، به خاطر همین از MT60 باید استفاده کنیم. شما میتونید از CTN 124 هم استفاده کنید. من اومدم 600 گرم از MT60 رو با 500 گرم تقریبا آب تصفیه شده مخلوط کردم. بعد که مخلوط کردم از صافی ردش کردم و آماده است که پشت بشقاب بزنم. شما حتما دانسیته لعابتون رو اندازه بگیرید. چجوری؟ من قبلا توی یه ویدیو که داخل کانال گذاشتم به طور کامل راجع به دانسیته صحبت کردم که لینکش رو این بالا براتون میذارم. حتما اون رو نگاه کنید. دانسیته
لعاب امتی شستمون چون ما به شیوهی که هم دیپو هم اونایی که به شیوه ریختنی ما لعاب میزنیم باید دانسیتش بین 128 تا 133 باشه. یعنی شما آبو که ریختید حتما دانسیته رو چک کنید. اگر دانسیتتون بین این عدد بود یعنی آبی که ریختید مناسب به مقدار کافی بوده، ولی نه اگر بیشتر احتیاج بود آب بریزید که به دانسیته مورد نظر برسه حتما این کار رو بکنید. خب حالا میریم سراغ این که بشقابمون رو ترانس بزنیم پشتشو. بهترین راه برای ترانس زدن پشت بشقاب میناکاری اینه که بشقاب رو به این حالت روی دستتون نگه دارید، بعد شروع کنید به ریختن لعابتون پشت بشقاب. بعد اجازه بدید یه مقدار که خشک شد با ابر خیس که آبشو گرفتید رینگ بشقاب رو تمیز کنید. به خاطر اینکه اگر تمیز نکنید لعابتون به سطح کوره میچسبه و باعث چسبیدن بشقاب به صفحه کورتون میشه. بعد به کمک قلمو اون قسمت هایی رو که لعاب نگرفته لعاب بزنید. لعابتون رو از تهش هم بزنید چون ته نشین میشه مشکلی پیش نیاد. به این حالت همه قسمت هاشو اینجوری لعاب میزنید. حالا من بعداً قسمت های دیگهش رو ترمیم میکنم. بعد اینکه ترمیم کردید شروع کنید با کمک انگشتتون سطحش رو صاف کردن. همه قسمت ها رو دست بکشید تا سطح صاف و یک دستی داشته باشید. حتما حواستون باشه که این سمت لعاب هم ممکنه موقع لعاب زدن مقداریش روی سطح بشقابتون رو بگیره. الان اگه ببینید این قسمت واسه من یه مقداری روی سطحش اومده. دوباره با سوزن شروع کنم به تمیز کردنش. فقط سیاه قلم و خطای دورگیرتون رو تمیز کنید کافیه، چون لعاب ترانس لعاب شفافه و مشکلی ایجاد نمیکنه. پس فقط شما باید خطوط سیاه قلمتون رو از زیر این لعاب در بیارید با سوزن کشیدن و هر جایش که رفته با سوزن سیاه قلمش رو جدا کنید. اینا رو که همه رو سوزن میگیریم. این قسمتی هم که لعاب نگرفته با قلمو لعاب بزنیم به این صورت. پس حتما حواستون باشه کلیه جاهایی رو که لعاب روی سیاه قلم رفته اونا رو با سوزن تمیز کنید. بهتره یک روز به بدنمون استراحت بدیم به خاطر اینکه پشتش لعاب زدیم بدنمون خیس شده. این یه روز رو به خاطر این بهش استراحت میدیم که بدنه کاملا خشک بشه. بعد توی کوره میذاریم که با دمای بین 950 تا 980 درجه که این بستگی به کوره هر کسی داره بشقابتون رو میذارید که به پخت نهایی برسه. دوستای عزیزم امیدوارم که این ویدیو مورد پسندتون واقع شده باشه. پس حتما با لایک و کامنتاتون به همون انرژی بدید و این ویدیو رو برای دوستانتون ارسال کنید. حتما اگر سوالی چه راجع به میناکاری و چه راجع به سایر مباحث سفالگری داشتید توی کامنت ها ازم بپرسید. حتما به همشون جواب میدم. پس تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.